جانان خانم، چرا انقدر عجله داری؟ نکنه داری فرار میکنی؟ چی شد؟ فکر کردی دیروز که خودتو تو اتاق حبس کردی از دست من راحت شدی؟ به این آسونی ها نیست. بگو میخوای چی کار کنی؟ نقشه دومی داری یا خودم این قضیه رو حل و فصل کنم؟ البته حلش میکنم، واسه خودم گزارش درست میکنم. کی این کارو میکنی؟ چون زمان خیلی کمی واسمون مونده. سحر جون، با این لباس چقدر خوشگل شدی دختر. ممنونم، خواستم بهش روحیه بدم. فکر خوبی کردی عزیزم. چی شد تونستی با ندیم حرف بزنی؟ قرار بود اهدا کننده پیدا کنه، خبری نشد؟ فعلا خبری نیست، هنوز داره میگرده. ببین، دکتر میگه نمیشه، امکان نداره و فلان، ولی من میدونم، حس میکنم کبدم کاملا سالمه. من دوباره گزارش میگیرم و این قضیه رو حل میکنم. گفته احتمال مرگم وجود داره، ولی اصلا مهم نیست. جونم و فدای پسر عزیزم میکنم، مهم اینه که خوب بشه. اون هنوز جوونه. خوب، فامیل دیگه ای نداری؟ کسی یادتون نمیاد؟ خوب فکر کنین، یه سر نخ کوچیک، حتی یه فامیل دورم باشه، ندیم میتونه پیدا کنی. نه، یمان میدونه دخترم، ما کسی رو نداریم. آه سحر جون، آه، من چون داشتم روزه آخرم رو سپری میکردم واسه حلالیت گرفتن اومدم، ولی ببین چه مشکلاتی پیش اومد. تنها آرزوم اینه که پسرم به زودی درمان بشه. همین، پسرم مثل کوه، انشالله به سلامتیش برسه. انشالله، با اجازتون. چه آرایشی کرده بود دهاتی، چه لباسی پوشیده، حسابی به خودش رسیده، دختر شاه پریون شده. هنوزم سعی میکنه محکم به ایسته. همون جوری که کبد یامانو گرفتم، استقامت اونم ازش میگیرم. اون موقع کبد من با ارزش میشه، حالا میبینی. میتونم پوچا بخورم؟ تو رژیمم هست؟ البته که تو رژیمت نیست، ولی من مناسب رژیمت پختم، بدون روغن و نمک. ولی خب شیرینی تو سفره نیست، هر چیزی که شکر داشته باشه ممنوعه. اصلا مهم نیست، تو هستی، تو همه چیز واسم شیرین میکنی. من و تو اولش فکر میکردیم با هم فرق داریم، ولی راستشو بخوای شبیه همیم. یعنی چی؟ 15 ساله بودم، تو مسابقات کارتایی رومیزو میفروختم و پول به دست میآوردم. با گذشت زمان مشتریان بیشتر شدن، پول بیشتری به دست آوردم. شغالا بوشو استشمام کردن. خب؟ اونی که دستمو گرفته بود تو خیابون اومد سر راهم، از من باج خواست. وقتی سهممو باج تقسیم نکردم، اونا همشون به هم اومدن جلوی من. یارو دو برابر من بود. راستش من یک کتک مفصل خوردم. بعدش وقتی گفتن کارش تمومه و میخواستن از اونجا برن، دوباره پا شدم، دوباره اومدم تو میدون، دوباره رو پا وایسادم. سر خوب وقتی بلند شدی چی شد؟ دوباره کتک خوردم. بعدش؟ بازم افتادم زمین. دوباره بلند شدم. بعدش فهمید کتک رو من اثری نداره. از لجبازیم حیرت زده شده بود. پولم رو انداخت و رفت. کسی با این بچه کاری نداشته باشه. تا هم همینطوری هستی، روشامون فرق داره، ولی هر موقع میافتیم دوباره بلند میشیم. مگه نه سر کرمانی؟
حق با توی ما شبیه همین. تا نیمه منی سحر، قبل از اینکه بشناسمت اینو نمیدونستم. وقتی با تو آشنا شدم اینو فهمیدم. ای کاش زودتر از اینا باهات روبرو میشدم. اشکالی نداره، بالاخره همدیگر رو پیدا کردیم. مهم همینه، خدا رو شکر یه زندگی طولانی در پیش رو داریم. ایشالله. ببین هیچی نخوردی، چاییت هم سرد شد. چایی رو عوض کنم، سری برمیگردم. ماما ببین دیگه یه خونه دارم که متعلق به خودمه، خدا رو شکر ازت نجات پیدا کردم. ها آدرسشو ازم نخوا دویگو، چون بهت نمیدم، نمیخوام اونجا ببینم تو ناراحت بشم. مامان من کار اشتباهی نکردم و هیچ وقتم نمیخوام ازت دور باشم. یالا لجبازی تو تموم کن، بیا بریم خونمون. ببین من با تو هیچ جایی نمیام. دویگو تو چرا نمیفهمی؟ تو برای من مثل بقیه آدمای این شهری. اینو تو مغزت فرو کن دختر. گوش کن، تا الان یه درخت کوچیکی باشه نترس، اصلا نترس. باشه، من تو رو یه جای خیلی خوب میکارم. مامان بیا اینجا، بیا. مامان ببین چناری که برای یامان گرفتم، خیلی زود بزرگ میشه. بذار تو حیات بکارمش، سریتر بزرگ میشه، سریتر. مامان یامانم مثل چنار زود خوب میشه، مگه نه؟ آره پسرم، البته که خوب میشه. من برای چکاپ میرم بیمارستان. باشه، منم باهات بیام ماما. نه اصلا لازم نیست، زود میرم و برمیگردم. باشه پس منم میرم به بقیه گلام رسیدگی کنم. میگه زود خوب میشه، ببینم بدون مامانش میتونه سری خوب بشه یا نه. Thank you.
میشنوم کجا؟ صبح بخیر جناب سرهنگ، راستش چند تا بازجویی داریم. حادثه‌ای کوچیک. شما میایید یا ما انجامش بدی؟ کجا الان کار مهمی دارم. خودتون انجامش بدی. باشه، خسته نباشی. گریه کن، گریه کن. بیشتر از اینا گریه میکنی دویگو خانم. اینا هنوز روزای خوبته. سمیر خانم، میخوام چیزی نگم ولی این زیاده روی نیست. اون به خاطر شما زندگی میکنه، خیلی دوستتون داره. چرا اینجوری باهاش رفتار میکنیم؟ دوست داشته باشه یا نه چه فرقی میکنه؟ همه چی تقصیر اونه. اون یاسمین رو گم کرد، اون دخترم رو گم کرد. وقتی اینو میدونم چطور میتونم بغلش کنم؟ چطور این کارو بکنم؟ بخوامم نمیتونم. ممنونم فرهاد، خیلی ممنونم. همه چی اینقدر یهویی شد که نتونستم خبر بدم. حد زده بودم. من خیلی ناراحت شدم سر. خب یمان حالش چطوره؟ دنبال اهدا کننده ایم. باید یکی از فامیلاش باشه تا پیوند انجام بشه. داریم سعی میکنیم فامیلاشو پیدا کنیم. انشالله به زودی پیدا میشه. پیدا میشه. منم میدونم. چیها رو گذروندیم اینم میگذره. فرهاد، بعدن به حسای میزنم، حرف میزنیم باشه؟ باشه، میبینم. میبینم ایت. چی شد؟ خبری نشد ندی؟ نه، لیستی که داریم تقریبا داره تموم میشه. اسم جدیدی هم پیدا نکردیم. من دارم ناامید میشم سحر، راستش. نه، ما اصلا ناامید نمیشی. اجازه نمیدیم. هر طوری شده اون اهدا کننده رو پیدا میکنیم و میاریم. اگه اون تو این وضعیت بود مطمئنم تسلیم نمیشد. مام تسلیم نمیشی. حق با توه. هر کاری بتونیم انجام میدیم. نگران نباش. باشه. من دیگه میرم پیش یما. بعدن باهات حرف میزنم. عزیزم، مشکلی پیش اومدی؟ نه، از معلمم خواستم به زنگ بزنه. معلم تکلیف داده بود، یادم رفته بود بهت بگم. تکلیف؟ چه تکلیفی؟ معلمم تکلیف رو واسه شما داده. اسمش گذشت زمانه. باید یه نامه ویدیویی واسه هم درست کنین تا وقتی 18 سالم شد اونو ببینمش خاله. باشه عزیزم، باشه، من درست میکنم، ولی به عمود نگیم. باشه، خسته بشه، چیز رو لو نده، قول میدی؟ باشه، میبینمت.
یکی یه دونم؟ اگه داری این ویدیو رو میبینی یعنی 18 سالت شده. ما یعنی عمو تو من دیگه. چی کار میکنی؟ معلم یوسف تکلیف دادی، داشتم اونو انجام میدادم. شنیدم، تکلیفش چیه؟ با هم انجامش میدیم. آتش باره، اگه داری این ویدیو رو میبینی یعنی 18 سالت شده و حتما الان سویچ ماشین منو میخوایی، مگه نه؟ منم اونو بهت میدم، ولی باید به قوانین عمل کنی، میدونی مگه نه؟ و اینکه نباید دیر بیای خونه، وگرنه خالت بد جوری نگرانت میشه. حق با عموتی، وگرنه نگرانت میشم، همینجوری کنار پنجره میمونم، خیلی نگرانت میشم. شاید تو خیلی خوب رانندگی کنی ولی بازم نگرانت میشم. نگرانت میشه چون خیلی دوستت داره. تام هیچ وقت وسط را ولش نکن، به حرفاش گوش کن و همیشه به هم کمک کنید، وگرنه منو در مقابل خودت میبینی، میدونی که؟ میرم دست و صورتمو بشورم. نه، کنارم بمون. قرار بود گریه نکنی ولی معلومه میخوای گریه کنی. باشه، گریه نکن. میدونم چقدر قوی هستی، دیگه لازم نیست اشکات از من پنهون کنی. میدونم حتی اگه صحیح و سالمان بشم نگرانی تموم نمیشه، ولی نگران نباش، من از بچگیم دارم مبارزه میکنم، تجربه زیادی دارم، میدونم چطوری باش روبرو بشم. وارد هر جنگی شدم مرگ جلوی چشم بوده، چندین بار باهاش روبرو شدم. تنها بودن خیلی برام سخت بود سر، فکر این که زندگیم بیهوده هست اذیتم میکرد، ولی الان تو کنار منی، تو چشات نگاه میکنم، تو دست منو گرفتی، من دیگه تنها نیستم، من از هیچ چیزی نمیترسم، مرگ منو نمیترسونه، اصلا مهم نیست 5 روز یا 5 سال اصلا فرقی نمی کنه. وقتی تو کنارم باشی مرگ بیمنه. میتونم تو چشای قشنگتون نگاه کنم، حتی اگه بمیرم هم خوشحال میمیرم. نه، نمیتونی اینطوری بگی. قبول نمی کنم، من قبول نمی کنم. نمیشه. به هم قول دادیم با هم از پسش بر بیاییم. من میدونم تو سر حرفت میمونی، تو یمان کرمانی.
میخورمت میخورمت، تا چقدر شیرینی دختر عزیزم. یکیه دونم، بیا ببینم عزیزم، خیلی دوستت دارم عزیزم. خوشگلم دختر گلم، یکیه دونم. اخ قربونت برم، مامان فدات بشه. اخ عزیزم، اخ قربونت برم دختر گلم، مامان فدات بشه. اخ قربونت برم. دایگو خانم، دایگو خانم بیدار شین، دایگو خانم، دایگو خانم بیدار شین. چی شده؟ سمیره خانم، سمیره خانم رفته. یعنی چی؟ کجا رفته؟ نمیدونم، یه دفعه دیدم خونه نیست. گفت 5 دقیقه میام، اما هنوزم پیداش نیست. جانان خانم، چی شد؟ مشکل رو حل کردی؟ میتونی پیوند دهنده باشی؟ دکتر حل میکنه. وارد هیئت شدم، نگران نباش. باید هر جوری که شده یه گزارشی بگیرم. خوبه؟ خوبه؟ مشکلی که پیش نمیاد نه؟ نه نه نمیاد، نگران نباش. زیا کجاست؟ از صبح تا حالا رفته حیات پشتی، هنوزم همونجاست. تو چرا اینو میپرسی؟ گفتم که هر چقدر دراماتیک تر باشه همون قدرم توش گیر میکنن. من فقط یه کم درام خلق میکنم. ای وای، این شکسته؟ چطور شکسته؟ این چرا شکسته؟ ای بابا، آخه چرا اینجوری شد؟ اصلا نپرس نور جان خانم، پسر کوچیکم خیلی مریضه. بیماری پدرش دیگه، کبد. کبدش از کار افتاده. والا دکتر گفت به این راحتی ها خوب نمیشه. چطور؟ آخه چرا؟ نپرس. یامان مریض شده، اونم مثل بابا. آخه چرا اینجوری شد هان؟ چرا؟ چطور؟ آخه چرا؟ چرا؟ داداشم کجاست؟ اصلا اینجا نیومده. آقا یامان، باید بیاین. یامان مریضه، خیلی مریضه. اینطوری گفت، کبدش از کار افتاده. یامان میمیره. یامان مثل بابا مریضه. داداش نباید ما رو تنها بذاری، خواهش میکنم. یامان مریضه مثل بابا میمیره. یامان میمیره. خدایا کمکم کن. یامان میمیره. نه داداش، من هیچ جایی نمیرم. یامان، تو مریضی ها؟ تو مریضی؟ آره؟ نه داداش، من حالم کاملا خوبه. من تنهات نمیذارم، به خاطر شمام که شده سر پا میمونم، قول میدم. نمیر یامان، نمیر، خواهش میکنم منو تنها نذار. اگه تو بری من نمیتونم زنده بمونم یامان، باور کن میمیرم.
من میمیرم میمیرم میمیرم، اگه تو بمیری منم میمیرم. تنهام نذار، تنهام نذار یمان، هیچ جایی نرو، تو بری من نمیتونم زنده بمونم، خواهش میکنم هیچ جایی نرو، تنهام نذار، تنهام نذار یمان، تنهام نذار، تنهام نذار، خواهش میکنم. داداش آروم باش، داداش آروم باش، من جایی نمیرم. باشه باور کن هیچ جایی نمیرم، اصلا شما رو تنها نمیذارم، قول میدم. خب بابامم اینو گفته بود یمان، بابامم اینو گفته بود یمان. اون خیلی مریض بود، خیلی مریض بود، من خیلی ترسیده بودم. بابام گفته بود که نترس، من جایی نمیرم پسرم. اما رفت. تو مثل اون میری یمان، دقیقاً مثل اون، دقیقاً ما رو تنها میذاری میری. میدونم تنها میذاری یمان. منو تنها نذار یمان، خواهش میکنم. تو نمیتونی ما رو تنها بذاری و بری، فهمیدی؟ میخوای تنها بذاری یمان، تنها میذاری. آره میدونم تو منو مثل بابام ول میکنی میری، تو به ما دروغ گفتی، تو خیلی مریضی یمان، من میدونم. این سر و صداها چیه؟ تو مریضی، یکی گریه میکنه، اینطور به نظر میاد. من چیزی نشنیدم. با شوهر خواهرم چی کار کردی؟ هیچی، فقط یکم ترسوندمش. این سادگی زیا خیلی عالیه، میشه باهاش بازی کرد. فکر کنم خواهر تماشقه همینش شده بوده. هرگز آبجی ما قاطی این موضوع نکن. این کار چه فایده ای داشت؟ یکم درام بیشتر شد، روحیشون بعد جور خراب شد. وقتی بدون چاره بمونن حتما میان ازم کمک بخوام. داداش بیا اینجا لطفا، آروم باش. الان تو به من دروغ میگی؟ میدونم یمان، خیلی پشیمونی. آره میدونم، تو هم به زودی میمیری یمان، مثل بابام تنها میذاری میری، جلو چشممون از دست میری، مثل بابام تنها میذاری، تو هم میمیری یمان. دیگه اون روزا نیاد. آغازی همه چی رو فهمید. آره آبجی ادالت، خیلی بد شد. اگه بلایی سرت بیاد من چی کار کنم یمان؟ اگه بدتر بشی چی؟ اگه قدرت تموم بشه؟ اگه مثل بابام بری چی؟ چی کار کنم؟ یالچینم رفت، همتون میخواین بری، همتون میخواییم برین. خب برین دیگه، منم تنها بذارین، برین تنها بذارین، برین برین دیگه، برین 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 تنها بذارین، برین، منم میمیرم، منم میخوام بمیرم یمان، میخوام بمیرم. گوش بده داداش، منو ببین، آروم باش. بارها به هم شلیک کردن و سعی کردن شکستم بدن، اما هر بار من سر پا نشدم، هر بار که افتادم دوباره بلند نشدم. زیا پیش شما و خانواده‌ام بر نگشتم. تو بهتر از همه گذشتمو میدونی، تو همه گذشته منو میدونی. وقتی تو 14 سالگی منو کتک زدن من چقدر کوچک بودم،
ولی اصلا شکست نخوردم. میفهمی؟ الانم از پا نمیفتم. فهمیدم یمان. تو تنها نمیذاری. تو از پا نمیفتی نه؟ اصلا از پا نمیفتم نداش. اما تام نباید خودتو ببازی. خودتو جمع جور کن. چون که من خیلی بهت نیاز دارم داداش. داداش آروم باش. یعنی کجا رفته؟ خب به تو چیزی نگفت ها؟ نه چیزی نگفت. رفتم آشپزخونه غذا بپزم، وقتی برگشتم دیدم نیست. ببینم شوکه عصبی داشتی یا نه. کاملا خوب بود. اوف کجا رفته؟ قسم میخورم فکرشو نمی کردم که این کارو کنه. مدت زیادی بود که خوب بود. درسته عصبانی بود ولی از این کارا نمی کرد. خب که این اتفاق افتاد بگو ببینم. حدود یه رو 20 دقیقه توی آشپزخونه بودم. ممکنه تو همین مدت رفته باشه. باشه، پس خیلی وقت نگذشته. تو خونه بمون، شاید برگرده. من اطرافو میگردم. باشه. چجوری پیدات کنم؟ کاری ازم برمیاد. نمیخوام همینطوری منتظر بمونم. الان فقط باید یه مدت از ما دور بمونی جناب سرنگ. بله جناب سرنگ. الو کجا؟ مامانم گم شده. از همه پرسیدم اما کسی ندیدتش. به همه گزارش بده. تا بلایی سرش نیومده باید پیداش کنی. عجله کن. باشه، شما لوکیشن بفرستین، من فوراً گزارش میدم. باشه، الان برات میفرستم. اگه چیزی فهمیدی به هم خبر بده. باشه. یه هو پرید جلوی ماشین، ندیدمش. مامان حالتون خوبه؟ خانم آه.
حالتون خوبه؟ درد دارم. نفهمیدم یهو چی شد. معذرت میخوام آبجی. حواسم نبود، ندیدم. خدا رو شکر که خوبی. تکون نخوری. لطفاً آروم باشی. شما یه کاری کنیم. حتما. به آمبولانس زنگ بزن. باشه. الو. تصادف شده. اینجا تو خیابون بایکوت کنار پارک تصادف شده. آره، خواهش میکنم زودتر بیاین، عجله کنید. حالت خوبه نه؟ خوبم یامان، خوبم. اگه تو خوبی منم خوبم. اگه تو پیشمون باشی هممون خوبی. نمیخوام تو رو دوباره اونطوری ببینم داداش. هیچ وقت خودتو نباز. وقتی شنیدم حالم بد شد. من یه نهال چنار برات خریدم که هر وقت بلای سرش میاد من فکر میکنم که اون اتفاق ممکنه برای تو هم بیفته. اینطوری فکر میکنم. چنار چی شده؟ حتما به خاطر باده که همه شاخه‌ها شکسته. حتما همینطوره. من خیلی ناراحت شدم یامان. ناراحت شدم. فکر کردم اون اتفاق برای تو هم میفته. چون که تو برای من مثل اونی. یه چنار بزرگ. اون الان خیلی کوچیکه. وقتی شاخش بشکنه طاقت نمیره میمیره. اون نمیمیره. تو هم نمیر یامان. منو تنها نذار. داداش همه چیز رو برام میشه. ببین من اینجام. یالا بریم ببینیم چنار مشکلش چی. مطمئنم که هیچ چیزش نیست. یالا بریم، زود باش. بریم. یامان اینو ببین چجوری شکسته. عزیزم به چه روزی افتاده. آره شکسته. لازم نیست نگران باشیم. این زخم بزرگی نیست که اونو از پا در بیاره. زیاد صدمه ندیده. اگه اونو تو باغچه بکاری با توجه به محبت تو حتما خوب میشه و دوباره رشد میکنه. خب من بهش رسیدگی میکنم و بزرگش میکنم. یامان این وقتی بزرگ شد با هم دیگه زیر سایه این چنار میشینیم و استراحت میکنیم. در مورد روزای بد حرف نمیزنیم، فقط در مورد روزای خوب حرف میزنیم. سحرم به ما ملحق میشه و میاد پیشمون. میدونی داداش جون، یوسف هم میاد، هممون با هم زیر سایه‌اش استراحت میکنیم. آره داداش زیان خوب میشه. داداش من دوست دارم همیشه تو رو اینطوری ببینم. اصلاً ناامید نمیشم. همیشه هر کاری که میکردیم به انجام دادنشون ادامه میدیم. تو بازم به گلایی که منتظرتن آب میدی و باشون حرف میزنی. باغچمونو تبدیل به بهشت میکنی. من طبقه بالام کارا رو حل میکنم. یوسف و سحر قرابی لیمویی درست میکنن. بعدش یوسف میره مدرسه. تکالیفش رو انجام میدیم. در واقع اگه زندگی نکنیم زمین میخوریم. میدونی بابا عارف چی میگفت؟ چرخ روزگار همیشه برقراره. چه تو بخوای زندگی کنی و چه نخوای داخل این چرخه هستی. باید هر کاری از دستمون برمیاد انجام بدیم. راست گفته یامان. خیلی خیلی درست گفته. کود این کمه. آره یامان خیلی خوب، من میرم یکم کار دارم. باشه میرم به کارم برسم.